چشماتو ببند. دنیای بیرون محو میشه، اما ذهنت اون تازه شروع میکنه. پرواز میکنه به دنیاهایی که گاهی از خود واقعیت هم واقعی تر به نظر میرسن. واقعا وقتی میخوابیم آگاهی ما کجا میره؟ توی این ویدیو میخوایم به جواب این سوال نزدیک بشیم. تا آخر ویدیو با ما همراه باش. چیزایی که میشنوی ذهنت رو به چالش میکشه. اگه آماده ای حقیقت رو بشنوی، سابسکرایب و لایک رو برای حمایت از کانال بیدارگر بزن بریم. وقتی شب چشماتو روی هم میذاری، دنیای اطرافت ناپدید میشه. بدنت غرق آرامش تخت میشه، ساکن و بی حرکت. اما ذهنت قصه‌اش کاملا فرق میکنه. شروع میکنه به پرواز کردن، به سفری در دنیاهایی که حس میکنی به اندازه بیداری یا حتی بیشتر زنده‌ان. اما اینجاست که اون سوال قدیمی دوباره مطرح میشه. سوالی که قرن‌هاست فکر آدما رو مشغول کرده. وقتی میخوابی آگاهی تو واقعاً کجا میره؟ اگه خواب فقط برای استراحته، پس چرا مغزت این همه داستان میسازه؟ دنیاهای کامل، گفتگو با آدمایی که اصلاً نمیشناسی، منظرهایی که هیچ وقت ندیدی و احساساتی اونقدر قوی که حتی بعد از بیداری هم اثرشون باقی میمونه. علم میگه خواب زمانیه که مغز خودش رو بازسازی میکنه، سموم رو دفع میکنه و برای فردا آماده میشه. اما این فقط ظاهر ماجراست. لایه‌های عمیق‌تری هم وجود داره. رازهایی که نمیشه به سادگی توضیحشون داد. چرا ما خواب چیزهایی رو میبینیم که هیچ تجربه‌ای ازشون نداریم؟ چرا بعضیا حس میکنن روحشون از بدنشون جدا میشه؟ و اگه خواب فقط استراحته، چرا مغز ما شبها گاهی از روز هم فعال تره؟ حقیقتی که پشت پرده خواب و آگاهی وجود داره خیلی عجیب تر از چیزیه که تا حالا بهت گفتن. بیا با هم قدم به قدم این معما رو باز کنیم و ببینیم وقتی چراغ‌ها خاموش میشن واقعا چه خبره. 1. مغزت خاموش نمیشه، تازه موتورش روشن میشه. خیلی‌ها فکر میکنن خواب یعنی مغز خاموش بشه، انگار یک کلید رو بزنی. اما واقعیت اینه که انگار داری یه موتور دیگر رو روشن میکنی. وقتی وارد خواب عمیق میشی، امواج مغزت آروم و منظم میشن. اما به محض اینکه وارد دنیای رویا میشی، یه اتفاق عجیب میفته. بخش‌هایی از مغزت مثل بخش بینایی و بخش احساسات با تمام قدرت شروع به کار میکنن. گاهی حتی قوی تر از زمان بیداری. در عوض اون بخشی از مغزت که مسئول منطق و تصمیم گیریه انگار میره مرخصی. برای همینه که رویاهات اینقدر عجیب و غریب و غیر قابل پیش بینی هستن. اما نکته اینجاست، اگه مغز موقع رویا دیدن اینقدر فعاله، پس چطور میشه به خواب گفت استراحت؟ مغز خاموش نمیشه، فقط دنده رو عوض میکنه. وارد حالتی میشه که کاری به دنیای بیرون نداره و تمام توجهش به دنیای درونه. پس شاید آگاهی ما اصلاً خاموش نمیشه، فقط داره روی موج دیگه، یه فرکانس متفاوت تنظیم میشه. 2. سفر روانگردان شبانه مغز. اینجا دیگه ماجرا خیلی عجیب میشه. یه ماده شیمیایی به اسم DMT رو در نظر بگیر. یه ترکیب روانگردان خیلی قوی که به طور طبیعی توی گیاهان، حیوانات و حتی مغز خود ما پیدا میشه. این ماده معروفه به این که آدم رو به دنیاهای عجیب و غریبی پرتاب میکنه. منظره‌های فرازمینی، موجودات مرموز و حقایقی که مثل سایره به آدم الهام میشن. نکته جالب اینجاست که دانشمندان حدس میزنن مغز ما هر شب موقع رویا دیدن DMT ترشح میکنه. این میتونه توضیح بده چرا رویاها انقدر سورئال، عمیق و پر از معنا هستند. درست مثل یک سفر ذهنی. آدمایی که DMT مصنوعی مصرف میکردن میگن تجربهشون کپی برابر اصل عجیب ترین رویاهاشونه. حالا سوال اینه، این رویاها فقط نتیجه یه آشوب شیمیایی تو مغز ما هستن؟ یا واقعا پنجره‌ای هستن به یه دنیای دیگه، یه چیزی فراتر از ماده؟ و اگه یه مولکول کوچیک میتونه آگاهی ما رو اینطور زیر و رو کنه، پس زندگی بیداری ما چیه؟ آیا ما واقعا بیداریم؟
یا فقط داریم توی یه رویای کنترل شده زندگی میکنیم؟ این یه سوال عمیقه. ممکنه DMT کلید ورود به ابعاد دیگه وجود باشه؟ عارفان باستان قرن هاست که همینو میگن و علم مدرن تازه داره بهشون نزدیک میشه. 3. رویاهایی که آینده رو نشون میدن. تصادف یا یه چیز دیگه؟ بعضی رویاها فقط یه سری تصویر در هم و بر همن که صبح یادت میره، اما بعضی دیگه توی ذهنت حک میشن و گاهی به شکل عجیبی به واقعیت تبدیل میشن. مثلا ابراهام لینکلن چند روز قبل از مرگش خواب مراسم تشییع جنازه خودش رو در کاخ سفید دید. یا خودت تا حالا شده خواب کسی رو ببینی که سالهاست ندیدیش و فرداش اتفاقی تو خیابون ببینیش؟ یا صحنه‌ای رو تو خواب ببینی که چند روز بعد مو به مو اتفاق بیفته؟ تحقیقات نشون میده اینها فقط شانس و اقبال نیستن. در همه فرهنگ‌ها مردم از این تجربه‌ها حرف میزنن، از پیشبینی اتفاقای بزرگ گرفته تا جزئیات خیلی کوچیک. شکاکا میگن تصادفه، اما بیا یه قدم فراتر بریم. اگر رویاها فقط اطلاعات به درد نخور مغزن، چطور میتونن جزئیاتی رو پیش بینی کنن که ما هیچ راهی برای دونستنشون نداریم؟ یه نظریه میگه شاید وقتی میخوابیم آگاهی ما از قید و بند زمان آزاد میشه و به آینده‌ای که هنوز اتفاق نیفتاده نگاهی میندازه. فیزیک کوانتوم هم به ما میگه زمان اونقدرها هم که فکر میکنیم خطی و مستقیم نیست. شاید رویاها اثبات این قضیه باشن. تصور کن هر شب ذهن تو داره سیگنال هایی از فردا رو دریافت میکنه. این فقط یه فکر ترسناک نیست، چالشیه برای تمام چیزهایی که درباره واقعیت قبول کردیم. 4. بختک. وقتی بین دو دنیا گیر میافتی. خواب باید آروم باشه، ولی همیشه اینطور نیست. تصور کن بیدار میشی، چشمات بازه، ذهنت کاملا هوشیاره، اما بدنت قفل شده. نمیتونی حرکت کنی، نمیتونی داد بزنی و بعد یه سنگینی وحشتناک رو روی سینت حس میکنی. یه سایه، یه حضور سنگین که ترس عجیبی توی تنت میندازه. این تجربه که بهش میگن بختک یا فلج خواب اصلاً چیز نادری نیست و عجیب اینجاست که داستانها در سراسر دنیا شبیه به همن. از ژاپن تا برزیل مردم از موجودات تاریک، حس خفگی و یه ناظر ترسناک حرف میزنن. اگه این فقط یه خطای مغزیه، پس چرا میلیون ها نفر یه تجربه یکسانی دارن؟ شاید بختک بیشتر از یه مشکل فنی باشه. شاید یه شکاف لحظه‌ای بین دنیا هاست. لحظه‌ای که آگاهی تو بین خواب و بیداری گیر میکنه و چیزی رو میبینه که نباید ببینه. چیزی قدیمی، چیزی آگاه. علم میگه این به خاطر فلج موقت عضلاته، اما این دیدن تصاویر مشترک رو توضیح نمیده. ممکنه بختک یه اشتباه نباشه، بلکه یه دریچه باشه، دریچه‌ای به لایه‌ای از واقعیت که ما برای دیدنش آماده نیستیم. دفعه بعد اگه برات اتفاق افتاد از خودت بپرس، واقعاً توی اون اتاق تنها هستی؟ 5. رویای شفاف. وقتی کارگردان رویای خودت میشی. معمولاً توی رویا تو فقط یه تماشاچی هستی و داستان تو رو با خودش میبره. اما چی میشه اگه بتونی فرمان رو دست خودت بگیری؟ توی رویای شفاف تو وسط خواب میفهمی که داری رویا میبینی و از همون لحظه کنترل همه چیز دست خودته. میتونی پرواز کنی، با ترس‌هات روبرو بشی، هر چیزی که میخوای رو خلق کنی. اسکنای مغزی نشون میدن که بخش منطقی و خودآگاه مغز در این حالت دوباره فعال میشه. پس تو یه بازیچه بی اختیار نیستی. اما سوال مهم اینه، چرا ما اصلا این توانایی رو داریم؟ اگه رویاها بی‌معنی‌اند، چرا ما قدرت کنترل کردنشون رو داریم؟ بعضی ها میگن این اثبات میکنه که آگاهی ما در بدن ما زندانی نیست. یه نیروی آزاده که داره توی زمین بازی خودش قدرتش رو به نمایش میذاره. سنت‌های باستانی بهش میگفتن پرواز روح. علم مدرن بهش میگه یه ویژگی مغز. هرچی که هست این یه ابرقدرته که درون همه ما پنهان شده و به ما یادآوری میکنه که خواب خیلی بزرگتر از فقط استراحته. 6. زمان در رویا.
ساعتها در چند دقیقه. تا حالا شده رویایی ببینی که انگار یک عمر طول کشیده، اما وقتی بیدار میشی میبینی فقط چند دقیقه گذشته؟ این فقط حس تو نیست. موقع رویا دیدن درک مغز از زمان کاملا به هم میریزه. متخصصان این را آزمایش کردن و فهمیدن که زمان در رویا کش میاد. 1 دقیقه در دنیای واقعی میتونه ساعتها در دنیای رویا طول بکشه. این فقط یه پدیده جالب نیست، یه سرنخ مهمه. اگه آگاهی ما میتونه زمان رو اینطور خم کنه، آیا واقعاً به ساعت 24 ساعته ما وابسته است؟ شاید زمان اونطور که ما فکر میکنیم یه قانون ثابت جهانی نیست، بلکه یه ساختار ذهنیه. دفعه بعد که یه رویای طولانی دیدی، یادت باشه شاید ذهنت داشته قوانین واقعیت رو از نو مینوشته. 7. نظریه چند جهانی. آیا ما زندگی‌های دیگرمان را خواب می‌بینیم؟ بعضی رویاها اونقدر واقعی‌اند که انگار داری زندگی می‌کنی. خودتو توی شهری می‌بینی که هرگز نرفتی، اما خیابونا و آدماش برات آشنا هستن. یا شب‌های پشت سر هم به یک مکان تکراری برمیگردی. انگار اونجا منتظر توه. حالا بیا این ایده رو در نظر بگیریم. فیزیک کوانتوم از نظریه چند جهانی حرف میزنه. دنیاهای بیشماری که موازی با دنیای ما وجود دارن. چی میشه اگه رویاها همشون ساختگی نباشن؟ چی میشه اگه آگاهی ما موقع خواب به این دنیاهای دیگه سر بکشه؟ شاید عجیب به نظر برسه، اما جزئیات بعضی رویاها اونقدر دقیق و ثابته که سخت میشه گفت فقط ساخته تخیل ما هستن. شاید هر شب تو فقط رویا نمیبینی، بلکه داری به یه نسخه موازی از خودت در یه جای موازی سر میزنی. هنوز مدرک محکمی براش نیست، اما این ایده همیشه با بشر بوده و وقتی رویاهات شبیه خاطراتی هستن که نمیدونی از کجا اومدن، نمیشه به سادگی از کنارش گذشت. 8. چرا رویاها را فراموش میکنیم؟ از یه رویای شفاف و زنده بیدار میشی، تک تک جزئیاتش توی ذهنته، اما چند دقیقه بعد بیشترش از یادت رفته. چرا؟ چون مغز ما رویاها رو مثل خاطرات روزمره ذخیره نمیکنه. انگار یه سیستم پاک کننده داخلی داره. بعضیا میگن این یه مکانیزم دفاعیه. اگه قرار بود تمام رویاهامون رو با جزئیات به یاد بیاریم، مرز بین واقعیت و خیال از بین میرفت. اما با این حال بعضی رویاها هیچ وقت فراموش نمیشن، سالها بعد هم زندن. آیا اینها همون رویاهایی هستن که پیام مهمی دارن؟ همونایی که مغزت میخواد نگهشون داری؟ انگار ذهنت یه فیلتر هوشمند داره که تصمیم میگیره کدوم رویاها اونقدر مهمن که نباید فراموش بشن. 9. مردن در رویا. تمرینی برای پایان. یه باور قدیمی میگه اگه توی خواب بمیری در واقعیت هم میمیری. این باور اشتباهه. آدم‌ها بارها در رویا میمیرن و سالم بیدار میشن، اما این تجربه بی‌معنی هم نیست. مرگ در رویا معمولاً آدم رو با یه حس عجیب بیدار میکنه، انگار واقعاً یه خط قرمز رو رد کردی و برگشتی. روانشناسا میگن این یه نماد پایان دادن به یه بخش از زندگی و شروع دوباره. اما بیا عمیق‌تر نگاه کنیم. خواب و مرگ شباهت‌های زیادی دارن. در هر دو بدنت از کار میفته و ذهنت از دنیای فیزیکی جدا میشه. آیا مرگ در رویا یه تمرین برای آگاهیه؟ تمرینی برای رها کردن؟ بعضی فرهنگ‌های باستانی معتقدن ما در رویا برای زندگی پس از مرگ آماده میشیم. علم میگه این فقط فعالیت عصبیه. هر چی که هست این تجربه به ما نشون میده که خواب یک حالت منفعل و بی اهمیت نیست، بلکه یک شیرجه عمیق به درون ناشناخته هاست. نتیجه گیری: خواب فقط برای این نیست که هستگی در کنیم. خواب یک دروازه است، دروازه‌ای به بخش‌های پنهان وجود ما و به عمیق‌ترین سوالات درباره واقعیت. رویاها زمان رو به بازی میگیرن، منطق رو به چالش میکشن و گاهی چیزهایی رو به ما نشون میدن که هیچ توضیحی براشون نداریم. اونها فقط استراحت نیستن، یه راز بزرگن که ما تازه در ابتدای راه کشفش هستیم. یک چیز قطعیه:
وقتی امشب چشماتو میبندی تو فقط به خواب نمیری، داری به دنیایی وسیع، ناشناخته و بی‌نهایت قدم میذاری. دنیایی که شاید نگاه تو رو به همه چیز تغییر بده. اگه تو حالا رویایی داشتی که مسیر زندگیت رو تغییر داده یا پیامی داشته که هیچ وقت فراموش نکردی، داستانش رو توی کامنت ها برای همه ما بنویس. مشتاقانه میخونیم. ویدیویی که روی صفحه میبینی رو از دستش نده. رویاهاتون پر از نور و آگاهی.